درود بر همه همراهان گرامی. جلسه ششم از طراحی تمرینات مقاومتی رو خدمتتون تقدیم میکنم. چون این جلسه بچه‌ها منتهی میشه به دیگه آخر فصل و تقریبا این فصل اول رو جمع میکنیم. ممکنه حالا من این دو قسمت رو پشت سر هم ضبط کنم چون میخوام طولانی نشه، یعنی میتونم الان توی یک قسمت همه رو پر کنم، ولی خب یکم مبحث طولانی میشه، زمان بر میشه و وقتی که شما میخواید گوش بدید زیاد شدن زمان یکم خسته کننده است، ذهن آدم رو خسته میکنه. بریم سراغ مبحثمون و ادامه توضیحات یک سری از اصطلاحاتی که قرار شد توی فصل اول به طور مختصر در خصوصشون صحبت کنیم. موضوع اولی که این جلسه میخوایم در موردش صحبت کنیم زمان بندی هست. یعنی چی زمان بندی؟ زمان بندی بچه‌ها به تغییرات برنامه ریزی شده توی برنامه تمرینیتون میگم. و زمانی که من میام به صورت حالا هفتگی، به صورت ماهانه، به صورت 3 ماهه، 6 ماهه، حتی سالانه برنامه تمرینی شما رو تغییر میدم، عوض میکنم. حالا اومدم از چه سیستم استفاده کردم؟ از سیستمی به اسم زمان بندی. اومدم از کاری کردم که بهش میگیم زمان بندی. خب مهمترین و معمولترین فاکتورهایی که بچه‌ها توی زمان بندی ما دستکاریشون میکنیم حجم تمرین و شدت تمرین. حجم تمرین و شدت تمرین بچه‌ها دقت کنید، من میام مثلا برای شما 4 حرکت سینه نوشتم توی برنامه این ماه شما، ماه بعدی میکنمش 5 تا، ماه بعدی میکنم 3 تا. این میشه حجم. یا مثلا تعداد تکرارهاشو زیاد میکنم، تعداد تکرارها رو کم میکنم، یا مثلا تعداد جلسات رو از 4 جلسه میکنم 5 جلسه. اینجا من دارم با حجم تمرین شما بازی میکنم و زمان بندیم رو اینگونه تغییر میدم توی برنامه تمرین. شدت هم که گفتیم درصدی است از یک تکرار بیشینه. درصدی از یک تکرار بیشینه شما شدت تمرین شما رو تعریف میکنه که یا ما به صورت درصدی از یک تکرار بیشینه به شما میگیم یا همون دامنه تکرارها که گفتیم مثلا میگیم 6 تا 8 تکرار ماکسیموم بزن. این موارد، این دو مورد اصلی یعنی حجم و شدت، اصلی ترین متغیرهایی هستند که در زمان بندی تمرین ما دچار دستکاریشون میکنیم، تمریناتمون رو دستکاری میکنیم. موارد دیگه که توی زمان بندی ما دستکاری میکنیم، یکی انتخاب تمریناته. ممکنه من این ماه اکثر تمرینات شما رو ایزوله بذارم، تک مفصله بذارم. حالا میگیم اینا توی فصله بعدی بهتر توضیح داده میشه که تک مفصله چیه، چند مفصله چیه. ممکنه توی این ماه تمرینات شما رو به صورت دایره‌ای بچینم و حرکات رو پشت سر هم بذارم. ممکنه از حرکات توانی یا پاوری استفاده کنم. مورد بعدی که دستکاری میکنیم میزان استراحت شماست. استراحت بین ست ها و استراحت بین تمرینات و حتی میتونیم بگیم استراحت بین جلسات تمرینی شما، که این 3 مورد استراحت خودشون بر شدت تمرینات اثرگذارن. یعنی اگر من بیام استراحت بین ست ها یا بین تمرینات شما رو کم کنم، در واقع دارم شدت تمرین رو دستکاری میکنم. پس میتونیم این 3 مورد رو یه جورایی توی شدت هم در نظر بگیریم، اینتنسیتی تمرین هم در نظر بگیریم. وقتی که از زمان بین ست ها صحبت میکنیم، چقدر استراحت بین ست کنم. از استراحت بین تمرینات استفاده میکنیم، یعنی بین حرکت اول و حرکت دوم چقدر استراحت کنم، بین حرکت دوم و سوم چقدر استراحت کنم. وقتی از استراحت بین جلسات تمرینی صحبت میکنیم، ممکنه این ماه برات 3 جلسه در هفته تمرین باشه، ماه بعدی 4 جلسه، ماه بعدی 5 جلسه و این اون میزان استراحت بین جلسات تمرینی شما میشه. اما این زمان بندی و این فاکتورهایی که گفتیم ما دستکاری میکنیم که توی زمان بندی تمریناتمون، توی دوره‌ای کردن برنامه‌مون تغییر بذاره، میگیم آیا پوزیشن بدن هم جزء زمان بندی محاسبه میشه؟ پوزیشن بدن یعنی چی؟ یکیش میشه گرفتن هالتر. ممکنه الان مثلا بهت بگن پرسینه رو با دست جمع بزن، ماه بعد بگن پرسینه دست باز بزن، یا یک ماه بیان میگن حرکت پرسینه رو با حالت دست معکوس بزن. این پوزیشن گریپ ها، گرفتن های هالتر و دمبل
پوزیشن های پای شما، پا باز بزن، پای جمع بزن، پای موازی بزن، پنجه پا به سمت بیرون باشه، پا بالای صفحه مثلا دستگاه هاگ باشه، پا پایین صفحه مثلا دستگاه پرس پا باشه. اینا حالا هر کدوم یه تغییری در عضلات فعال و در بکار افتادن تارهای عضلانی شما میشه. میگه آیا اینو میتونیم به عنوان یک مبحثی در دوره‌ای کردن تمرینات یا همون زمان بندی تمرینات در نظر بگیریم؟ هم بله هم نه. از چه نظر بله؟ از این نظر که خب خودش یه نوع متغیره. چرا؟ چون عضلات دیگر و تارهای دیگری رو ممکنه درگیر کنه، دامنه حرکتی رو ممکنه متغیر کنه و عضله شما اینجوری باعث میشه که در همه جنبه ها رشد کنه. عضله سینه شما فقط بالا سینت رشد نمیکنه، فقط زیر سینت رشد نمیکنه. وقتی من هی گریپ دستت رو عوض میکنم، مربی گریپ دستت رو عوض میکنه، به عنوان یک مربی گریپ دست ورزشکارت رو عوض میکنی، همین باعث میشه که تارهای دیگه از عضله مثلا سینه‌اش درگیر بشه و عضله سینه‌اش به طور همه جانبه تقویت بشه. اما سوالی که پیش میاد، خب من چرا باید از دوره‌ای کردن یا از زمان بندی تمرینات استفاده کنم؟ چرا باید این کارو بکنم؟ میگیم اگه میخوای به بیشترین رشد قدرت، حجم و توان برسی، این نیازه. اگر یه ورزشکاری همیشه اومد 10 تا 12 تکرار 10 تا 12 تکرار 10 تا 12 تکرار، میاد 6 ماه به ورزشکارت فقط بین 10 تا 12 RM تمرین میدی، حرکاتش رو میدی. خب شما داری فقط توی این دامنه حرکتی، یعنی توی این دامنه تقویتش میکنی. باید ماه بعدی یه وصل بری قدرت مثلا بیای بگی آقا جون 3 تا مثلا 6 تکرار بزن که بتونی قدرتش رو زیاد کنی. یه فصلی باید بیای بگی آقا 12 تا مثلا 15 تکرار بزن. یه بار باید بیای بگی مثلا 18 تا مثلا 20 تکرار بزن که این فاکتورهای متفاوتی از قدرت، استقامت، توان و این موارد رو دخیل کنه. برای اینکه شما بتونی این کارو بکنی، میای از سیستم زمانبندی یا دوره‌ای کردن تمرینات استفاده میکنی. یک ماه میای بهش میگی قدرت بزن، یک ماه میگی استقامت و با دستکاری کردن حجم و شدت تمرین اون سیستم مورد نظرت رو درگیر میکنی. پس برای اینکه شما به نتیجه بهتری برسی، باید از زمانبندی یا دوره‌ای کردن تمرینات استفاده کنیم. حالا شاید سوال پیش بیاد برامون که پس چرا ما خیلی وقتا می‌بینیم مربی همشون بین مثلا 8 تا 15 تکرار استفاده میکنن و نمیان توی تکرارهای پایین؟ بچه‌ها چند تا دلیل داره. یکی از دلایلش خب یه زمانی مربی‌ها از این سیستم دوره‌ای کردن بهره علمی نبردن، خبری ندارن که باید همچین کاری بکنن. یه موضوعش اینه که زمانی که فصل قدرته و تعداد تکرارها مثلا 3 تا 6، ورزشکار نیاز به یار کمکی داره. مربی که برای شما یک برنامه نوشته به این فکر میکنه خب من که نمیتونم بالا سر این وایستم، یار کمکی هم که نداره. خب وقتی من بیارمش تو فصل قدرت احتمال آسیبش میره بالا، چون یار کمکی نیست، کسی نیست که هواش رو داشته باشه در حین تمرینات. پس کمتر میاد سمتش، بیشتر میره سمت تعداد تکرارهایی که کمی سیف ترن، خطر احتمالی کمتری دارن. این عوامل میتونن باعث بشن که یک مربی انتخاب کنه که شما دوره‌ای تمرین کنید یا نکنید. یه موضوع دیگه انتخاب شماست. خیلی وقتا افرادی که وارد باشگاه میشن، حالا تو بخش آقایون، هدفشون فقط حجمه. طرف فقط میخواد گندشه. همین. وقتی هدفت فقط حجمه، حالا جلوتر توی فصل‌های بعدی توضیح میدیم که مثلا ما میگیم آقا تکرار بین 8 تا 21 تکرار. تموم شده. خب مربی مسئول فقط از این دامنه استفاده کنه. چرا؟ چون تو فقط میخوای حجم بیاری، فقط میخوای گنده بشی. یه فصل قدرت که بهت میده، چون تغییر حجم رو توی بدنت میبینیم که این مربی سواد نداشت، این چه میدونم چیکار که بدن من تغییر نکنه. یا مثلا تو بخش خانم ها همه میخوان عضلاتشون کوچیک باشه، چربیشون بریزه. خب مربی میگه خب من باید استقامت کار کنم، میگه خب میام از 18 تا مثلا 30 تکرار بهش میدم. زیاد نمیاد توی حجمش، نمیخواد گندش کنه، در صورتی که اون حجممون نیاز داره. قرار نیست با 1 ماه حجم کار کردن رونی کولمن بشه این خانم، ولی باید 1 ماه حجم بره، 1 ماه استقامت بره، 1 ماه چربی سوزی بره، 1 ماه قدرت بره تا این عضلات
در همه جنبه های طاره عضلانیشون به کار گرفته بشن. ما توی مبحث فیزیولوژی تمرینات مقاومتی که برسیم توضیح میدیم به کارگیری تارهای عضلانی یعنی چی. پس این شد مبحث دوره‌ای کردن یا زمان بندی کردن تمرینات. مورد بعدی که میخوایم در موردش صحبت کنیم اصل اضافه بار پیشرونده است. اضافه بار پیشرونده یعنی چی؟ اضافه بار پیشرونده بچه‌ها مبحثمون اینه اول از همه در مورد اضافه بار صحبت کنیم. من تواناییم برای حرکت جلو بازو هالتر بر فرض 20 کیلوگرم در 10 تکرار. من 10 تکرار رو با 20 کیلوگرم میتونم بزنم. از الان تا سال دیگه من میرم فقط با یک وزنه 20 کیلوگرمی 10 تکرار جلو بازو میزنم و تمام. پس از الان تا یک سال دیگه من نه قدرتم و نه حجمم هیچ کدوم تغییری نمیکنه. چرا؟ چون ما یک مبحثی داریم تحت هوموستاز. هوموستاز قدرت من برای 20 کیلوگرم 10 تکراره. یعنی شرایط پایدار بدن من با 20 کیلو 10 تکرار میتونه بزنه و سلام. پس تا 10 سال دیگه با همین وزن تمرین کنم هوموستازم ثابت میمونه. اوورلود یا اضافه بار اینو به ما میگه اگه میخوای پیشرفت کنی باید این وزنه بیشتر بشه یا باید این وزنه بیشتر بشه یا این تعداد تکرار بیشتر بشه یا باید این 20 کیلو رو بکنی مثلا 21 کیلو یا این 10 تکرار رو بکنی 11 تکرار تا این خط هوموستاز خودت رو به سمت بالا بشکنی. خط هوموستازت از این نقطه صفری که سر جاشه یه ذره بیاد بالاتر. دوباره ماه بعدی یا 2 ماه یا 3 ماه بعدی دوباره بیاد بالاتر. ماه بعدی بیاد بالاتر. اینجوری تو یک سال دیگه بر فرض با 25 کیلوگرم 15 تکرار جلو بازو میزنی. اینو بهش میگن رشد. پس اصل اضافه بار اوورلود به ما میگه تو باید باری فراتر از تواناییت به خودت اعمال کنی تا رشد کنی. حالا اون اصل پروگرسیوش چی میگه؟ اون پیشرونده یا فزاینده بودنش چی میگه؟ این پیشرونده یا فزاینده بودنش میگه اضافه باره رو باید دائم به بدن تحمیل کنی. باید دائم اضافه باره تحمیل بشه. نمیتونی بگی چون این ماه من 20 کیلوم رو کردم 21 کیلو دیگه تا آخر سال با همین 21 کیلو میزنم. خب تا آخر سال قدرت تو 21 کیلو میمونه. داری وقت خودت تلف میکنه توی باشگاه. باید ماه بعدی 21 بشه 22، ماه بعدی 22 بشه 23. توی اصل پروگرسیو یا پیشرونده بودن میگه باید هی این اضافه باره رو زیاد کنی تا هی این هوموستازه بره بالا، تا هی قدرت تو بیشتر بشه، تا هی توانایی بدن تو بره بالا. پس این میشه پروگرسیو اورلود یا اصل اضافه بار پیشرونده. و در همه زمینه‌ها بچه‌ها، یعنی من چه توی اعمال نیرو، چه تو توان، چه تو استقامت نیازمند اعمال باری فراتر از توانایی بدنم هستم تا بدنم رو مجبور بکنم به پیشرفت کردن. حالا میگیم که چه فاکتورایی من میتونم دستکاری کنم که اضافه بار رو تحمیل کنم. میگیم برای اینکه شما اضافه بار رو تحمیل کنی به بدنه چندین روش داریم. یکی و معمول ترینش افزایش مقاومته. پس وزنه رو زیاد کن. اگر این ماه 20 کیلو زدی ماه بعدی 22 کیلو بزن. وزنه رو زیادترش کن. این معمول تر، یعنی بهترین کاری. روش های دیگه میگه افزایش حجم تمرین. افزایش حجم تمرین رو چجوری میتونستم زیاد کنم؟ با تعداد تکرار. به جای 10 تکرار 11 تا بزن. اضافه کردن ست، به جای 3 ست 4 ست بزن. اضافه کردن تمرین هایی که اجرا میکنم در یک جلسه. به جایی که 4 حرکت برای سینت توی یک جلسه بزنی 5 تا حرکت توی یک جلسه برای سینت بزن. با افزایش سرعت حرکتت. ما الان 2 دقیقه پیش اینجا گفتیم چی؟ شما با اصل اضافه بار میتونی پاور یا توان یا قدرت انفجاریت رو زیاد کنی. میتونی یه وزنه ثابت کمتر از حد اکثر توان انتخاب کنی، با سرعت بیشتری حرکت رو انجام بدی. خب این توان رو میبره بالا. میگم این مبحث توی مباحث مربوط به توان بهتر توضیح داده میشه. دوباره پس من میتونم با زیاد کردن سرعت اضافه بار اعمال کنم. با تغییر دوره های استراحت.
چه بین ستا چه بین تمرینات کمش کنم زیادش کنم تا اضافه بار تحمیل بشه با تغییر تمرینات. یه وقتی از یه برنامه میگیره شاگردت ازت، میره اینو به جای 1 ماه بزنه 10 ماه میزنه، نمیخواد بیاد برنامه‌شو عوض کنه. خب وقتی شما یک سری حرکات مشخص رو داری هر ماه تکرار میکنی به مدت 10 ماه، خیلی بدن تغییری نمیکنه، بدن تو عادت میکنه، بعد 3 هفته به این حرکات عادت میکنه. تو باید برنامه‌ت رو عوض کنی تا مربیت حرکات رو، چیدمان حرکات رو، نوع حرکات رو، حتی گرفتن وزنه، میگیم گریپ های متفاوت رو تغییر بده تا بدن تو یک بار اضافه بهش تحمیل بشه. تارهای عضلانی که به کار گرفته نشدن توی برنامه قبلی، توی برنامه جدیدت به کار گرفته بشن و رشد کنن. اینا همش باعث اوورلود یا اضافه بار به بدن شما میشه. مورد بعدی که در موردش میخوایم صحبت کنیم جنبه های ایمنی هستن. بچه‌ها این هم دوباره خیلی مهمه. شما میخواید به عنوان یک مربی بری تو باشگاه وایسی کار کردن، باید بدونی چه جنبه هایی از ایمنی رو باید رعایت کنی که خیلی مهمه. اول از همه اینو بدون که تمرینات مقاومتی و تمرینات با وزنه نسبت به رشته‌های ورزشی دیگه جز ایمن‌ترین ورزش ها هستن. پس ما میگیم بدنسازی ایمن‌تره. چرا؟ چون شما هم وزنت رو اگر درست انتخاب کنی، هم الگوی اجرای حرکتیت رو اگر درست اجرا کنی، هم تجهیزاتت سالم باشه و هم یار کمکی حضور داشته باشه، قطعا احتمال آسیبت یه جورایی میتونیم بگیم 0. پس هر چقدر شما موارد ایمنی رو توی باشگاه رعایت کنی، توی تمرینات مقاومتی و تمرینات با وزنه احتمال آسیب دیدنت نزدیک به 0 میشود. حالا این موارد چیا هستن؟ یکی تکنیک درست وزنه زدن. باید بلد باشی آقا قرار جلو بازو بزنم، جلو بازوی صحیح چجوریه؟ اگر قرار پرس سینه بزنم، پرس سینه صحیح چجوری هست، چجوری اجرا میشه، اینو بدونم. دومین جنبه اسپوتینگ یا یار کمکی. موقعی که قرار تمرین سنگین انجام بدم باید یار کمکی داشته باشم. الان همین اتفاقا جلسه قبل ما توی باشگاه یه بچه اومد حرکت پرس سینه بزنه، وزنش رو از 15 کیلوگرم کرد 17.5 کیلو، یعنی 2.5 کیلو وزنش رو افزایش بار داد. یار کمکیش کجا بود؟ رفته بود با اون رفیقش داشت صحبت میکرد. چه اتفاقی افتاد؟ فرد وزن 17 کیلو رو نتونست درست هندلش کنه، درست کنترلش کنه، انداخت دست خودش، دستش پاره شد. حالا فکر کنم رفت بخیه کرد، دقیقشو باید ببینمش دوباره تا از بپرسم، ولی قرار شد بره بخیه کنه. یعنی آسیب دید سر اینکه یار کمکی نداشت و وزنش رو فقط 2.5 کیلوگرم افزایش بار داد. خیلی هم زیادش نکرده، 2.5 کیلوگرم وزن رو برده بالا به خاطر نبودن یار کمکی آسیب دید. مورد بعدی تنفس صحیح، که حالا اینا رو توضیح میدیم، تنفس صحیح رو توی جلوتر توضیح میدیم. و بعد از اون تجهیزات باشگاه باید به روز باشه، تجهیزات باشگاه باید خوب باشه، تجهیزات باشگاه باید بهش رسیدگی شده باشه. وقتی میری با یک قرقره، یک سیمکش و نگاه میکنی کابل سیمکش بریدگی داره، پارگی داره، باید بری به مدیریت باشگاه بگی. از مدیریت باشگاه باید بخوای که این تجهیزات رو تعمیر کنه، درست کنه. کابلی که احتمال پارگی داره باش وزن زدن احتمال آسیبت رو میبره بالا. به عنوان مربی باید به مدیریت باشگاه بگی آقای ایکس، خانم وای، این تجهیزاتی که اینجا گذاشتید از نظر کیفیت الان آسیب داره، مشکل داره. من اگر ورزشکارم با این تمرین کرد آسیب دید، مشکل برای باشگاه داره. پس سعی کنید تجهیزات رو به روز نگاه کنید، تجهیزات سالم باشن. و بعد از اون هم لباس‌های مناسب. فرد ورزشکارت میاد با کفش بیخود، حالا ما مبحث کفش رو داریم، کفشش درست نیست، میره اسکات میزنه، اسکات سنگین میزنه. فردا میاد پیش خودت میگه آقا مربی من کمرم آسیب دید، کمرم درد میکنه. حالا بیا 100 بار بگو آقا کفشت خوب نبود، میگه خب چرا اون موقع بهم نگفتی؟ پس پوشیدن لباس مناسب، تجهیزات درست، یار کمکی، تنفس و تجهیزات تکنیک درست، همگی باعث میشن که شما یک ورزش با حداقل آسیب رو داشته باشید. یکی از مواردی که حالا من اینجا هایلایتش کردم و حالا جلوتر بهش میرسیم اینه که تحقیقات نشون دادند استفاده از کمربندهای وزنه، کمربندهایی که میبندید باش وزنه میزنید،
در واقع باعث افزایش میزان آسیب به ستون فقراتتون میشه تحقیقاتی که انجام دادن. و احتمالی که دانشمندا دادن روی این موضوع اینه که وقتی شما از کمربندهای بدنسازی استفاده میکنید باری فراتر از توانایی بدنتون به خودتون تحمیل میکنید و همین فشار مضاعفی رو روی ستون فقراتتون میاره و باعث آسیب دیدن ستون فقراتتون میشه. حالا جلوتر در مورد کمربند وقتی توضیح میدیم میگیم که کمربند باعث چه واکنشی در بدن شما میشه که قدرت شما بالاتر میره و چطور میتونید باری فراتر از تواناییتون بزنید و همین میتواند احتمال آسیب رو توی کار با وزنه به شما زیادتر کنه. من یک لحظه یه خروج بزنم اول ببینم تایممون چقدر شده که اگر زیاد شده بله 20 دقیقه تایممون شده. من یک وقفه میدم و بعد میام برای جلسه بعدی رو برای شما عزیزان ضبط کردم. امیدوارم که این جلسه مورد رضایتتون باشه، استفاده کرده باشید، ما رو به دوستانتون معرفی کنید، لایک و کامنت یادتون نره. خسته نباشید.